به نام خداوند مهربان و سلام و درود به پیامبر آخر زمان محمد مصطفی علیه السلام. امام بخاری روایت میکنند که روز پیامبر صلی الله علیه و سلم خطبه نموده چنین فرمودند: بنده را خداوند بین دو چیز اختیار گذاشت، بین دنیا و حیات جاودانی در دنیا و بین آنچه که در نزد اوست، یعنی در نزد الله است. و بنده آنچه که در نزد الله است آن را اختیار کرد. اینجا بود که ابوبکر صدیق گریه کردند. راوی حدیث ابن مسعود میگه که من حیران شدم چرا این پیرمرد گریه دارد، لکن بعد فهمیدم که ابوبکر داناترین ما، اعلم ما و افقه ما بوده است. ابوبکر اشک میریزاند و میگفت فدیناک بآبائنا و امهاتنا یا رسول الله، پدرهای ما، مادرهای ما فدای شما بوده ای پیامبر خدا. یعنی وقتی این عباره رو ابوبکر از پیامبر شنید، درک کرد که اجل پیامبر صلی الله علیه و سلم نزدیک است. در حالی که دیگر نشستگان گمان کردند که این یک وعده خوبی هست، این یک مژده است برای پیامبر صلی الله علیه و سلم، اما ابوبکر صدیق که داناترین بود درک کرد که اینجا اشاره به اجل پیامبر صلی الله علیه و سلم است. حدیث دیگری رو که امام بخاری و امام احمد روایت میکنند از ابن عباس اومده است. ابن عباس رضی الله عنه میگن که حضرت عمر جلسه و نشست های ویژه با بزرگان مهاجر و بزرگان انصار داشت که مرا نیز با آنها در اونجا همراه دعوت میکرد. بعضی از بزرگان وقتی دیدن که ابن عباس با اونها در یک مجلس حضور دارد گفتن این کودک است، این کودک یعنی که در مثل فرزندای ما هست، یعنی با ما هم نشینی کرده چیکار میکند؟ و حضرت عمر هم نیز این را درک کردن و بار آنها را جمع کردند و گفتند بزرگان مهاجر، بزرگان انصار، سوره نصر یا سوره که ما میگیم اذا جاء نصر الله والفتح، از این سوره شما چی میفهمید؟ اونا گفتند سوره فتح این دلالت بر فتح شهرها، فتح مملکت‌های دیگر و پس از آن امر به استغفار و توبه هست. حضرت عمر به ابن عباس روی آورده گفتند تو چی میگی ابن عباس؟ ابن عباس گفتند که این سوره رو من فقط نزدیک شوی اجل پیامبر میپندارم. این سوره یک خبری هست که دلالت بر مرگ پیامبر یا نزدیک شوی مرگ پیامبر صلی الله علیه و سلم می باشد و در این سوره مرگ او بیان کرده شده است. اینجا بود که حضرت عمر تبسم کرده گفتند که من نیز جز این چیز دیگر را در اینجا نمیبینم. یعنی الله تعالی میگه که اذا جاء نصر الله والفتح، یعنی وقتی که نصر خدا آمد، کمک خدا آمد، یاری خدا آمد و خداوند فتح برای تو نصیب کرد. وقتی که فتح برای تو نصیب شد، علما میگن که علما تکیه بر احادیث میگن که فتح را پیامبر صلی الله علیه و سلم اینجا فتح مکه تفسیر کردند. فتح مکه این توج فتح ها هست، فتحی که سبب شد دیگر تمام قبایل عرب که منتظر چیره شدن پیامبر برای قبیله خود بودند و چیره شوی پیامبر و غلبه کردن پیامبر برای قبیله خود را یک نشانی حق و در راه حق بودن پیامبر صلی الله علیه و سلم بپنداشتند. بنابراین وقتی پیامبر مکه را فتح کردند، دیگر قبایل عرب دسته دسته و گروه گروه آمدن پیش پیامبر صلی الله علیه و سلم و اسلام خود را عرض کردند و اون سال را سال عام الوفود میگن که سال 9 هجری درست میگیرد. فتح سال 8 بود و عام الوفود سال 9 است. اینجا الله تعالی پیامبر صلی الله علیه و سلم را مژده میدهد، میگه که و رأیت الناس يدخلون فی دین الله افواجا، یعنی میبینی که مردم یا دیدی که مردم دسته دسته، گروه گروه، فوج فوج می آیند و به اسلام می گروند. بینید برادر عزیز چگونه واژه های قرآن دقیقند. اینجا الله تعالی میگه که یدخلون، یعنی واژه
یدخلون میدرآیند، یعنی به اختیار خود میدارند، کسی اونها رو مجبور نمیکنه. نگفته است که یدخلون، نگفته است که اونها درآورده میشوند به اسلام، بلکه گفت خود اونها اسلام رو میپذیرند. برادرای عزیز، اسلام میگه که لا اکراه فی الدین، در دین مجبوری نیست. وقتی انسان مجبوری اسلام رو قبول کنانیده شد، اسلام به حساب نیست. چرا؟ چون که وقتی که انسان یک چیز به زبان نطق میکنه و دلش تصدیق نمیکنه، و چیز قبول نیست. بنابراین اسلام اونایی که مجبور میشوند اصلا اسلامشون اسلام قبول، خود دین قبول ندارد نیست. بنابراین کسی را اسلام مجبور به قبول کردن دین نکرده است. در طول تاریخ فتوحاتی که چی در سرزمین فارس بود و ماورای فارس بود و اون که در سرزمین که شام، ویزانته و شمال افریقا بود، همه مردم به اختیار خود اسلام قبول کردند. بعد اون که الله تعالی برای پیامبر صلی الله علیه و آله میگه که مردم میبینی که دسته دسته اسلام قبول میکنند، یعنی که اینجا خداوند تحقق یافتن فتح رو برای پیامبر صلی الله علیه و آله مژده میده. یعنی میگه که این چیز وقتی که شد، بعد تو برای خدای خودت تسبیح کن و استطاعش کن و استغفار کن. یعنی وقتی فتح پیامبر صلی الله علیه و آله رو برادران میبینیم، بسیار چیز جالب است. پیامبر صلی الله علیه و آله برای منصب جنگ نکردن، برای جاه جنگ نکردن، برای مال دنیا جنگ نکردن، برای غنیمت جنگ نکردن. تنها هدفی که داشتن، تنها غایه‌ای که داشتن، این رساندن دین برای مردم بود و تنها مقصدی که داشتن میخواستن ببینن که مردم به دین الله تعالی در آمده ایستادن. و هنگام فتح هم پیامبر صلی الله علیه و سلم چنان مردانگی از خود نشان دادن که در تاریخ همتا ندارد. وقتی پیامبر صلی الله علیه و سلم داخل مکه شدن، عیناً همین چیزهایی که از الله تعالی از پیامبر صلی الله علیه و سلم میپرسید، اون رو عملاً به مردم نشان دادن. کبر و غرور نکردن، مغرور نشدن، به دشمناشون دار نکشیدن، دشمناشون سر نزدن، دشمناشون تعقیب نکردن. در آمدن سرشون خم، تا تو در روایت آمده است که پیامبر صلی الله علیه و سلم چنان سرشون خم کردن که ریش مبارکشون در گردن شتر میرسید یا در گردن اسبی که سوار بودن میرسید. و در این سوره اشاره کردن به تسبیح و استغفار یک نکته لطیف دیگری هست. میگوید که تسبیح به ستایش خداوندت گو، استغفار کن. تسبیح به ستایش خداوندت کن که تو را از پاسداران این دین قرار داد، تو و همراهان تو را از شخصان قرار داد که سبب فتح و سبب نصرت این دین شده. که نصرت تنها از طرف الله تعالی هست. و من نصر الا من عند الله، یعنی نصرت جز از طرف الله تعالی نیست و شما سبب شده. و برای اون که خدا شما را سبب این نصرت فتح کرد، خدای خود را ستایش کنید، خدای خود را تسبیح گوید و استغفار گوید. اینجا یک نکته دیگری هست. چرا اینجا طلب آمرزش را خداوند برای پیامبر گوشزد میکند و برای امت پیامبر صلی الله علیه و آله گوشزد میکند؟ پس از چیره شدن بر دشمن، پس از غالب شدن بر دشمن، انسان را شاید یک بگویم که مستی، انسان یک سرخوش می شود. وقتی میبیند که دشمنهاش او را زیر پا میکردن، مسخره میکردن، نامعقله ها میکردن، ناجوان مردانه رفتار میکردن، وقتی همه اونها را زیر پای خودش میبیند، برای اون که انسان به این مستی نافتد، برای اون که انسان سرخوش نشود، برای اون که انسان مغرور به خود نشود، مغرور به نیرو و قوه خود نشود، الله تعالی امر میکنه که استغفار گو. و این درس برای امت هم هست. پیامبر صلی الله علیه و آله هیچ گونه مغرور نبودن. پیامبر صلی الله علیه و آله اصلا یک بنده متواضع و بنده خاکسار بودن. و اون چیزی که الله تعالی به پیامبر تعلیم داد، اصلا این تعلیم برای امت است که الله تعالی توسط پیامبر امت را تعلیم میدهد که در حالت نصرت، در حالت فتح، شما از خود نروید، شما مغرور نشوید و با مغلوب شدگان ستم نکنید. یعنی ببینید مهربانی، مرحمت اسلام رو حتی نسبت دشمنهای مغلوب شده که الله تعالی در حالی که مسلمان ها در قله بلندترین نیروی خود بودند در مکه، تمام مردم ایستادن روبروی پیامبر صلی الله علیه و آله منتظرن که پیامبر با اونها چی میکند. یعنی اون شرمنده هایی که
پیامبر دشنام میدادند، پیامبر آزرده میکردند، پیامبر دختراشون حقارت میدادند، اویلشون حقارت میدادند، صحابهاشون عذاب میدادند، شکنجه میکردند، تمامی نوجوان مردی رو در حق پیامبر و اصحاب پیامبر روا میدیدند. این جنگ هایی که اونها خودشان ساختن و بافتند، مثلا جنگ بدر ساختن، جنگ احد، جنگ احزاب بردن، این و اون، تمام اون رو پیش نظر می آوردند و شرمنده‌وار سریخم پیش پیامبر صلی الله علیه و آله میشدند و پیامبر نیز جوانمردی نشان دادن که تاریخ همتای آن را ندیده است و نخواهد دید. از همه آنها گذشت کردند. خیلی گفتیم اونها رو بدار نآویختند، سر نزدند، تعقیب نکردند، اونها رو آزادانه به حال خودشون گذاشتند. خلاصه دوستان عزیز، از پیامبران ما جز جوانمردی و جز کرم و سخاوت چیزی انتظار نیستیم. همچنین عین همین شکل را حضرت یوسف علیه السلام با برادران خود کردند که با وجود که برادران اون کسا اینقدر به آوارگی و به سرسانی گرفتار کرد، در آخر گفتن بین من و برادرانم این مشکلی شد و خداوند برادرای مرا ببخشد. این است اخلاق پیامبران و این است اخلاق مؤمنان حقیقی، این است اخلاق مؤمنانی که پیروی پیامبران هستند. حضرت عایشه رضی الله عنها میگن که پیامبر صلی الله علیه و آله در آخر عمرشان این دعا را بسیار میکردند. یعنی همین که اشاره‌ای که در سوره نصر آمده است فسبح بحمد ربک و استغفر، پیامبر صلی الله علیه و آله عملا تطبیق میکردند در رکوع و سجده خود. میگن حضرت عایشه چخیلی که در روایت آمده است، میگن که پیامبر میگفتند که سبحانك اللهم ربنا و بحمدک اللهم اغفر لی، یعنی پاک است ای خدای ما، پاک است ای پروردگار ما، تو را ستایش میگوییم و از تو طلب مغفرت و پوزش گناه ها را داریم. این است اشاره کوچک به سوره نصر. شما را به پناه خداوند میسپاریم. خداوند یار و مددگار شما باد. و السلام علیکم و رحمت الله.